دوستهای به نهایت عزیزم، بعد از عرض سلام شفیع عیار هستم. توجه شما را به برنامه 246 خود که مصادف به هفته اول ماه نوامبر سال 2015 میلادی است صمیمانه جلب می کنم. برنامه امروز خود با یک کلیپ موسیقی شروع می کنم و یک پارچه رقص. یعنی شاید بر یکیاتان تا خنده‌آور معلوم شد و تا حدود هم از خنده‌آور، اما باور کنین یک آوازخوان یا یک هنرمند موسیقی ای دیگه بزرگترین افتخارش می باشه که یک بیننده یا شنوندهش اقدر جادو شوه و ات یک رابطه بین خواننده و شنونده به وجود بیاید. به نهایت زیباست. سعی کنین. قسمت را که مگر ما به نهایت خوشم آمد، راستی مزه داده من. اینی سهش دوباره میمونم. حالا از این تیر میشیم آقای اشرف غنی مغز متفکر هر هفته یک فکاهی دیگه داره. در او هفته میگفت که حضرت امام حسین بلا تشبیه نواسه خداوند رضی الله عنه. حالی هفته آمده میگه قل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. آقای اشرف غنی یک چیز بخلم از پیش گد خورده که در قرآن شریف ما و شما می کلمه قل بسیار زیاد داریم. از جمله 4 قل شریفه داریم و در آیات متعدد گفته شده که قل ای رقم و قل رقم. ای از پیشش گد خورده. ای خیال از این که همیشار شار قل هسته. حالا سعی کنین که چی میگه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ایره ما شما میگیم که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اینال ایره از خاطر که بهتر بفهمیم ایره اترکایی بیاییم بخوانیم. قل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل بسم الله الرحمن الرحیم. قل الحمد لله رب العالمین. قل الرحمن الرحیم. قل مالک یوم الدین. قل یاک نعبد و ایاک نستعین. قل اهدنا الصراط المستقیم. یعنی چرا چی حاجت است که همین نفر بیاید هم یه هفته گپار به عربی بگوید و مشکل دیست. یعنی اگر ما بگویم که همی نمیفهمه که حضرت امام حسین نواسه خدا نیست، اشتباه است. میفهمه همیره یک آدم سنف 6 هم در افغانستان میفهمه. اگر ما بیاییم بگویم که همین نفر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم هم نمیفهمه، قل در سرش زیاد کرده، هم غلطه. ما شما در صنف 5-6 گپ میفهمیم تا آخر زندگی در کله ما هست. اما چرا ای از پیش از غلط میشه؟ اشرف غنی او هفتم گفتم زیر تاثیر دواهای بسیار قوی است. این شبکه‌های جاسوسی این نفر به زور دوا در سر پای استاد کرده. از همین خاطر بود که 1-2 ماه پیش صبغت‌الله مجددی آمد به حیث رهبر، یعنی یک آدمی که در حال مردن است. آقای ابولهب آمد و اعلان کرد که این حکومت ما بر علیه حکومت نیستیم، اما اگه خدا اصلاح نکنه، یعنی یک گپ زد که ما درست نفهمیدیم که چرا. و یک حزب نو تشکیل کرده بود که ضیاء مسعود امرایش است که اونو آقای کریم خلیلی است که مچمی از همون نفرای خائن انگلیس که همیشه نوکری کردن، همون نفرها کلش دوجه که ما حزب نو جور کردیم. در واقع اینا تیاری مرده اشرف غنی را میگیرن. یعنی شبکه‌های جاسوسی میفهمه که اشرف غنی
دیر نمیمانه. یا ایست که ایره مسموم کده میرن، فکر کردن که برای ما دیگه کار نمیته، تیرش میکنن، یا ای که مریضی از این به اندازه زیاد است که مجبور هستن که چند وقت دیگه با زور دوا نگاهش کنن. اینال او دوا را که میته هیچ در فکر خود نمی باشه، این همی گپا را که میزنه ایره این نیست که همی معلومات نداره، زیر تاثیر دواست. یعنی سعی کنین دمی یک هفته پیش در زلزله کابل اینی گپا مربوط یک هفته پیشه در چری ازی سعی کنین ببینین که یک آدم مریض در حال مرگ میبینین. ضرورت های اولیه به خیماس، به کمپلاس، به مواد گرم است که در پوشاک باشه تا در مقابل هوای سرد که هوا به سردی به صورت عمومی مملکت حرکت داره بتانیم کمک کنیم. اینال بدید چیز بدید ایست که این سرنوشت 30 میلیون انسان وطن ما در دست این از اینی خائن کثیفه. الهی شکر که ما به شما نگفته بودم که بر از این نفر رای بتین. امروز از شرم روی چشم خود ابرو نمی داشتم و ما به خود شاباسی میتم که 2 سال 2.5 سال پیش وقتی که کل مردم میگفت که متفکر دوم دنیاست، ما آمدم میره کودنترین، پسترین و خائنترین افغان در طول تاریخ ما معرفی کردم و کلشان مستند. و سعی کنین هنوز 10 ماه از حکومت تیر نشه، 11 ماه افغانستان در دامن پاکستان غلطیده. یعنی ما آخری دوره از ایره که در دامن پاکستان نیستیم تیر میکنیم و اگه استاد نشیم ما بلعیده شدیم. پاکستان همی هدفش بود. سعی کنین که این جنرال مشرف چی میگه؟ हमने तालिबान को ट्रेन किया, उन्हें वेपन्स दिए, उनको अंदर भेजा. वो हमारे हीरो थे. ठीक है. ये जो हक्कानी है, हीरो है हमारा जी. ठीक है. 80 का हीरो है. बिल्कुल. ओसामा बिन लादेन हमारा हीरो था. CIA का भी था शायद. यस, ये ज़वाहिरी हमारा हीरो था. तो माहौल अलग था. अब माहौल तब्दील हो गया. میبینین میگه ما طالبا را آوردیم، سلاح دادیم، یا قهرمانای ماستن. اقانی قهرمان از برای پاکستانیا، اسامه برای ما یک قهرمان بود، یعنی که منافع پاکستان اینا تامین میکردن. در واقع یک چیز هنوز هم آیسای نمیگه و او ایست که اشرف غنی اماره هیرو تا، کرزی اماره هیرو تا. در واقع اینا در این سون سرد خوبترین جاسوسای پاکستان بودن، قهرمانای پاکستان بودن. مملکت ما را به دست ازیا آهسته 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 دادن و امروز ولسوالی پشت ولسوالی در حال سقوطه. سعی کنین که عضو پارلمان افغانستان چی میگه؟ این دولت همه چیز از کنترلش رفته. جناب رئیس اجراییه تا که صبحی میبره آرایش خودم میکنه، در ریاست اجراییه میاد که لباس های خودم میبینه و دول سوالی دیگه سقوط کرده. امی آقای اشرف غنی در جریان انتخابات گفت ما 1 میلیون کار ایجاد میکنم. 1 میلیون. همی چند وقت پیش یک ژورنالیست به یادش داد ولی ما دیگه درگیر ازی بودیم، درگیر ازی ما دیگه نتونستیم کار ایجاد کنیم. کار خو ایجاد نکردن، اما یک نیمه کاری هم که دوجه بود از بین رفت. امروز 10,000 هموطن بیچاره ترین ما از مملکت میگروزه. اشتکک ها سرشانه پدر و مادر و حتی هموطنای پیر ما. سعی کنین این خانم 104 ساله از افغانستان به پای گریخته با تمام اعضای فامیلش در سر یک بسکت یا یک توکری. ای در دریا رفته، ای در کشتی بادی رفته، ای خود رسانده از اونو کجراها، از اونو مزاره تا جرمنی. شما تروالا سعی کنین. از کندوز تا اروپا داستان سفر یک بانوی 105 ساله، یک سفر دراز، گذشتن از مرزهای دشوارگذر و امواج خروشان دریا همه را برای یافتن جای امن برای چند روز زیستن و زنده ماندن پذیرفته است.
نامش بیبی حال ازبکی است. این بانو تنها نیست بل خانواده 17 نفری به شمول پسر 67 ساله اش او را همراهی میکند. این پیرزن میگوید که دار و ندارش را برای سفر به سوی اروپا از دست داد. ما در بدر شدم، مهاجر شدم. در 4 روز 5 روز در خواب کردم. من از کندوز افغانستان هستم. این مادر کلان من است و 105 سال دارد. پدر من که پسر او است 67 ساله است و خانواده ما 17 نفری است. خستگی در چهره این پیرزن بسیار برجسته است. او میگوید که دشواری‌هایی را که برای رسیدن به اروپا دیده است حتی در عمر بیش از 100 ساله‌اش تجربه نکرده بود. لب او خواب کردم، مثل خونو خوردم، تمام در بدر شدم، امیتر شدم آمدم. خداوند از پس خدا روز ما خوب بده، از پس خداوند مسلمان کاته روز ما خوب بده. این پیرزن با خانواده‌اش همکنون در یک اردوگاه در کرواسی به سر میبرد. پلیس و گروه‌های مدد رسان از بهر حرمت‌گذاری به این زن توجه ویژه به او دارند و برای رفتن نزد پلیس و پزشک او را یاری میرسانند. این پیرزن و خانواده‌اش تنها کسانی نیستند که از سفر پرچالش و درد و رنج اروپا سخن میزنند، بل هزاران پناهجوی دیگر نیز با چنین دشواری‌ها روبرو شدند و حتی ده‌ها تن پیش از رسیدن به هدف جان دادند. اینی زن با اینی فامیل با اینی مشقت که خودت بارها در دل دریا انداختن، مرگ در گردن خود گرفتن، از افغانستان خودم میرسانند در جرمنی. و آقای اشرف غنی وضع که خوش باشه که داخل یک چند نفر خود عظمی جهنم که یا جور کده نجات داده. و ای آقای اشرف غنی برای جرمنا میگه که رایشان که گشته حدود 70 یا 100 هزار نفر که به چی مشقت خود رساندن، عوضی که استاد شه که شما خود این مملکت ما هیچ چیز نکردین، به یک آدم پست مثل ما، مثل کرزی، مثل اینی تیم ما وطن سپردین و مملکت در گرفت. ما را دست ساختین، ما را کثیف و ما را مفسد ساختین. حالا ما که خدا کشیده امو را به لحاظ خدا بانین. ای چی میگه؟ نه رایشان که ما مسئولیت های جانی داریم یا حق نداشتن که برای رایشان که سعی کنین. رئیس جمهور با تازگی از تصمیم اخراج پناهندگان که به گونه غیر قانونی وارد کشورهای اروپایی شدند استقبال کردند و از آنان خواسته است تا جوانان افغان را دوباره به کشور برگردانند. حالا در اینجا سناتوران از عواقب ناگوار اخراج پناهندگان افغان هشدار میدهند و همزمان از رئیس جمهور میخواهند در تصمیمش تجدید نظر کند. دولت افغانستان در این مورد محتاطانه عمل بکنه، با تدبیر عمل بکنه. دقیق است که ما اول از جوانان میخوایم که بیرون از افغانستان نرن، این راه حل نیست. جناب رئیس جمهور غنی از خود آمادگی نشان داده که اینا را ما آماده هستیم شما انتقال بدین. ما فکر میکنم که یک جفاز در حق ملت، یک جفاز در حق جوانای ما باید در این تجدید نظر کنه جناب اشرف غنی. پناهندگان افغان از بحر بیکاری، امنیت و چالش‌های اقتصادی با گذشتن از هزاران راه خطر خود را به کشورهای اروپایی رسانیدند، اما بی‌خبر از این که دوباره یک رقم بزرگشان اخراج میشوند. اینکه حالا جوانان همه دار و ندارشان را از دست داده و حکومت برای بازگشت دوباره آنان به کشور راهکار ندارد. پناهجویان افغانستان در اروپا اختلاف نظرهای را میان ریاست جمهوری و وزارت امور مهاجرین به بار آورده است. ریاست جمهوری میگوید که در صورت اخراج این پناهجویان از اروپا، کابل مکلف است تا زمینه برگشت آبرومندانه آنان را به کشور فراهم سازد. اما وزارت امور مهاجرین بدین باور است که ظرفیت پذیرش این پناهجویان در کشور موجود نیست و از راه ممکن باید برای ماندن آنان در اروپا تلاش شود. حکومت افغانستان با وزارت مهاجرین میگه که نفرا که میه شما باید اینا را غمخوری بکنین. وزارت امور مهاجر و پناهجویان میگه ما ظرفیت نداریم، معلومدار ندارن. این مملکت پیسا چور شده، پیسا مونو پیسای گدایی، یعنی مو کچکوله که مردم پیسا مندازه در زیرش غاره و او غار در زیرش دامن کرزی، دامن اشرف غنی، دامن 100 تا دزد دیگه در زیرش گرفته شده. چرا اشرف غنی میگه رایش کو؟ به خاطر که واقع رایی میکنه. اینال حکومت افغانستان میتونه بگه کالمیا را که رایی میکنین خو یک چند روپیه خوبتین ما خو نداریم چیزه.
اینال وا 100 میلیون 200 میلیون دلار میته بر از وا آسانتر او نسبت به اینکه واره اوجه نگاه کنه مصرفش 10 چند زیادتره. ایره 200 میلیون میته 200 میلیون اشرف غنی در جیب غار خود مندازه دوزیر دامن 100 تا دوز دیگه گرفته شده. این نفرها که خانه خراب در افغانستان میایه یا هیچ یا اینه در اینی پارکا میره اینه سعی کنین. هغه څه چې نه پټیږي د کابل په زړه کې دا پارک د روږدو لپاره د نشهیي توکو د رانیولو پلورلو او څښلو په خوندي ځای بدل شوی. هغه ښاریان چې د پاکې فضا په هیله دې پارک ته راځي وایي چې دلته د نشهیي توکو د پیر او پلور شاهدان دي. چې نوي د مکتب هلکان شاګردان چې نوي دغه نوي پخته کېدل او نوي دوی نوي نفر ورته ولاړ وو چې هغوی پر خرڅول او بل نور جن رانیول یعنې هغه روینیان خو بیل دي یا دا نوي ځوانان چې اوس پخته سوي دغه هم رانیول دا دوی دپاره یو زمینه ساز ځای دی دا دوی دپاره دغه ځای دی دې ته باید دولت توجه. نشیان وایي دلته یې شمیر له 100 ډیر دی. 22 کلن عبدالمجید له هرات نه دلته راغلی. دی په اسانۍ نشهیي توکي ترلاسه کولی شي. به خاطر که جای محفوظی است په دې خاطر چې یو خوندي ځای دی. دوهم له دې ویرې چې یو نجلۍ په کابل دریاب کې ووژل سوه نو دلته راځم او بل توکي په اسانۍ ترلاسه کیږي. دوی د پیسو لپاره په همدې پارک کې خیر هم غواړي. پولیس بیا ښاروالۍ ته ګوته نیسي چې د ماتو پنجرو غم نه خوري. پولیسو په دې اړه د کمرې په وړاندې له موږ سره خبرې ونه کړې او نه هم د تصویر د خپرېدو اجازه راکړه. خو دوی هره ورځ له دې پارک نه روږدي کسان شړي مګر سبا بیرته هغه کیسه وي. امیر بریال BBC کابل. حال مردم در افغانستان سر از این گپ نمیزنه که حکومت برای ما کار بده برای ما پیسه وطن نفروش. حال مردم در این فکره که خانه را خاطش گرفته. حال بگریز یگانه را که میتونی از اینجا برای سعی که یه خانم بیچاره را چی میگه؟ وقتی که یک بچه ما در خطر باشه کار برش پیدا نشه ما تصمیم گرفتیم که از هر راه خطری که باشه ما بچه خود از افغانستان بکشیم. حالا این خانم دیگه را سعی کنین که این فکر میکنه که بچه ما میره بیادرزاده ما میره در این منطقه کل جوانا که بگروزه چی میشه؟ خو یک چند تا زن بیچاره در اینجا میمانه و این فکر میکنه که نرو بچیم نرو برادرم نرو برادرزادیم استاد شو خیره که کشته شدی و واقعا اگه کل بگروزه خو اینه میره آیسای میخواه اینه میره پاکستان میخواه که کل ما بگروزیم وای اینی وطنم میگیرن. اینال ای گپ از این زن هم درسته بودگام راست میگفت که ما بچه ما میکشم. یک مادر نمیتونه بچه خدا ببینه که پیش روی چشمش کشته میشه یا امروز یا صبح. این خانم یک گپ مهم میزنه یا حقش است. سعی کنین. لیما حمیدی هستم از ولایت بغلان باشنده ولسوالی خنجان. پیامی دارم به جوانای افغانستان. جوانای افغانستان که میرن خارج خوار خدا میبره مادر خدا میبره نمیبره میگه مال صدقه سر صدقه ناموس خارج نرون فرار نکنن در وطن باشن از وطن خود دفاع کنن از آبرو عزت خود دفاع کنن از خواهر و مادر خود دفاع کنن. چی میکنن خارج؟ سرمایه را چی میکنن؟ میره خارج چی میکنن؟ ساک میشویه. نن دغه ځوانان دې ته مجبوره سوي دي چې د دولت له دوه ګونې برخورد نه د دولت له غیر عدالت نه دوی دغه ملک پریږدي بهر ته لاړ شي. و ببینین در جایی که پاسپورت میتن ببینین که هزارها نفر روزانه در اینجا استاده که پاسپورت بگیره برای اونایی که گریزی میگرازه او خلایده است یا در این فکره که اگر در یک پاسپورت بگیره ببر از سفارت هندوستان تاجیکستان یک جای دیگه که از مابین آتش براین سعی کنه نیره. او دا یوازې سړی نه دي د ښځو لیکي هم ډلې ډلې پاسپورت دریږي چې له هیواده ووځي الا لخروج مجدد افغانها از کشور. بحث در جرگه آزاد شام دوشنبه از رادیو تلویزیون ملی افغانستان. و سعی کنین که هموطنای ما به چی مشقت تا اوجه رسیدن یا آسان نیست. حال ما و شما که در امریکا و اروپا شدیم در خانه‌های گرم و گفته خانم سیمینو ما رو گرم داریم رو سرد داریم ازی داریم اما ای بیچاره امیال در جنگ مرگ و زندگی هستن. روی امواج طوفانی بحر خود از ترکیه مندازن
به طرف یونان. رسیدن به فردای دیگر این پناهجویان را از دریا به ساحل کشانید که برای شماری از آنان آخرین منزل زندگیشان بود. این جوان که شهروند افغانستان است رویداد را قصه می کند. قایق ما چنین سوراخ شد و بعد از هم جدا شد. کودکان هم بودند؟ بله 2-3 کودک با ما بودند. چند نفر بودید؟ 42 نفر. پیش از این هم با غرق شدن 2 قایق حامل پناهجویان در آبهای یونان 22 تن به شمول 13 کودک جان باختند. اینال اشرف غنی میگه رایشان که مهم نیست، ما مسئولیت داریم در مقابل دنیا. در بته مسئولیت، تو مسئولیت اول در مقابل مردم افغانستانه. در جایی که به این میمانه که در خانه آتش گرفته، اولادت خیز میزنه در سرت بام خود مندازه در خانه همسایه قار میشه. تو میگی بچیم پس خود پرتو کمیجه در بگیری، ما مسئولیت داریم در مقابل همسایه. بلا در پس همسایه پرتو برای از اوجه که در میگیری. در این مملکت اونو تیگاله. اینمی مغز متفکر سججان که خودت مردم ها میگفتی رای بته که ای دستش به خون آغشته نیست. یک دفعه نمیگفتی، صدا بار میگفتی. اگه میخوایی که باز ما برم کلپایت بکشم، حداقل 50 دفعه کوتت کنم که تو چطور برای رئیس جمهور شدن اشرف غنی کار میکردی. و ما امو وقت داد میزدم که اشرف غنی طالبای سایه که اشرف غنی یک جای نشین. اگه شدین اینمی روز میایه، این آمد. اینال سججان تو میتانی بیایی که الله ماجرین مملکت ما بینندای عزیز ما گریان کردم بسیار. اما یک دفعه سججان در یک چیز گپ میزد، باز میگفت دلم به این مادرای هزاره که دیدم قصوق که گریان کردم. یعنی ما منظورم نیست که گریان تمثیل میکرد، گریانش ساختگی بود. منظورم نیست که می خانم ها خب باز یک مشکل دارن، یا بخصوص در تلویزیون نمیتونن گریان کنن. اگه گریان کنی یک سیل میکپ روان میشه. ایجا سیاه ایجا زرد ایجا ای رقمی. یعنی از او خاطر سججان کوشش میکرد که گریان نکنه، مگر برای مردم بفهمانه که برای ازیا ما بسیار گریان کردم. اینال سججان خودت میتونی بگویی که ما بیا بسیار گریان کردم. اما نه، اونو روز باید یک کار میکردی. برای یک آدم وطنهای مایی شاید بودن بازی معلوم شه. سر خانم سجه چرا گپ میزنی؟ حالا 1-2 تا افغان هستیم در بین خود زده رایستیم. ما نیستیم. ما یک مشکل کلان داریم که باید حل کنیم. 35 ساله که در مملکت ما جنگ است، مملکت به جهنم تبدیل شده. ما تا که گپ میزنیم یک نفر بیا در به اتفاقی مفته، چرا بین خود جنگ کنیم؟ این جنگ نیست. این مشکل باید بفهمیم که چی است. اینمی که میایی برای اشرف غنی رای میتی و میخوای مردم رای بته، اینی بدبختی میایه مانایش است که تو نفهمیده بودی. 10 سال پیشتر از اورام شما برای آقای کرزی رای جمع میکردین. کرزی خوبه، دستش به قتل مردم آغشته نیست. شما ببینین که در 15 سال چقدر نفر کشته شد، چقدر انتحاری شد. نیوطن با یک شکل کش ما نفهمیدیم چی رقم افتید در دامن پاکستان و امیال در سر تا سر وطن طالبان در حال سقوط ولسوالیا و حلال کردن مردم ماست. چرا ای شد؟ اینی کسان نفهمیدن. و خصوص در میدیا که خط اول تشریح امی وقایع است، مردمای آمدن که خدا فیلسوف گرفتن، در حالی که یا نفهمیده بودن یا ایست که کدام رابطه پولی پیدا کرده بودن. خانم سجه اتحاد فکر میکنه که بودن بازی است. اتحاد هموطنهای ما متاسفانه مکتب از بین رفت، سطح تحصیل وجود نداره. اتحاد فکر میکنه که چیزا بودن بازی است.
ما قار باید نشیم. از جمله ما هیچ وقت قار نمیشم. ما در میدیا در خط اول هستیم برای ازی که هموطنای ما را دستشان بگیریم، از این سطح بلند کنیم. فقدان معلومات اشتباه در قضاوت به وجود میاره. حالی یک گپ خوب هموطن بیچاریم نمیفهمه که فقدان معلومات اشتباه در قضاوت به وجود میاره یا هم یک بودن بازی است. این را باید تکه کنیم، برش تشریح کنیم، معلومات بتیم. وقتی که هموطن معلومات پیدا کرد، فوراً دیگه این چیزا به نظرش بودن بازی معلوم نمیشه، استاد میشه، خودش استاد میشه در خط اول. خانم سجی، اگر شما سعی کنین اکثریت مردمی که از طالب دفاع میکنه، به ظاهر طالب معلوم نمیشه. حالا آقای خطاب کجاش به طالبا میمونه؟ ریشش، لنگیش، همو گپای کتکتش طالبایی نیست. خانم سجی، نه خود طالب هستین نه آقای خطاب. سعی کنین این طالبه. آیا خودت در عمر می کار میتونی که یک کس را حلال کنی، کلشان بگیری یا کس تو بازی کنی؟ آقای خطاب نمیتونین. اما طالب از اینجا شروع نمیشه. طالب از یک جای بسیار دور شروع میشه. یک خانم با یک مینیجو با رانهای زیبا، با یک مویای فوق‌العاده رنگ مرغوب، با بوتاکس و لپسلین و دسکولهای $1000، یک آقا با نکتایی و با ای بوتای قیمتی و دریشی و ای دسمال و ای چیزا، اینا دسر از ای کار میکنن. ای از یک جای بسیار دور شروع میشه. اینا ای پلان وقتی که گرفتن از دستگاه بالاتر میارنشانه یک پل ارتباطی میشن با کسهای مختلف از جمله میدیا. اینال در میدیای ما که از یک مردم جنگ زده هستیم، از درس و مکتب ماندیم، اکثر ما حتی زحمت خواندن کتاب پیش خودم نکشیدیم و آمدیم یا از یک درد یا از یک تصادف در تلویزیون و رادیو و غیره و غیره. ما آسان میتونیم که سوی استفاده شیم، حتی قسم سوی استفاده شیم که خودمان به درستی نفهمیم و یک تعداد ما عقده‌های لسانی و نژادی و غیره و غیره از این میتونن استفاده کنن. یک تعداد ما را یک ترپ میتن، یک دو جای میبرن، بیا که اینه در اینجا جشنواره چطورکایی موسیقی است، اینی تکتت، اینی جای اینه، بیا که در اینجا که خودت هم آوازخوان هستی. فوراً ما در اینمی خوش میشیم. در کله ما یک دو گپ میتن که اینمی گپ بزن اینمی و بعد از زومیایمو گفته میریم. اونو نفرا بعد، اونو نفرا شورای نظار بدترین، مسعود بدترین، سیاف بدترین، حزب وحدت بعد، جنبش بعد، کل از یا بعد، طالبان بعد. این کار میکنیم. خودت هم این کار میکنی. تو نیست که طالبان را بد نگفته باشی، تشکر گفتی. خودت مرا به خلم اشتباه فهمیدی. خودت طالب بد میگی، اما در پالوش تمام کسایی را که در مقابل طالب است همچنان بد میگی. طالب به بد گفتن تا نیازمند است. خودت که طالب آدم خور میگی، او میخواه یک آدم خور معلوم شه. طالب خدا وطن ما اکثریت نیست، یک 20,000 نفر 30,000 نفره. یا یگانه راهی که ببره نیست که بگویی که طالب آدم خوره و طالب که میایم در افغانستان علال میکنه. در علال کردن خب بدنام میشی. او در اونمو بدنامی میبره جنگه. در قریه میایه علال میکنه، یک 10 نفر که علال کرد کل او قریه دیگه از طرز گپ نمیزنه. چی شد؟ طالب برد. اینال خودت که طالب دو میزنی، آیا ای با مملکت فایده میکنه؟ نه، به خاطر که خودت جبه مقابلشان بد میگی، از او که زیادتر. خودت به مردم میفهمی که طالب، سیاف، دوستم، نجیب، کارمل، پرچمی، خلقی، شورای نظار، جمعیت، کل از یا خائن پست کثیف است، کلش در گاربیج. چی شد؟ طالب خود در گاربیج نمیشه. طالب از او جو معاش داره، اسلحه داره، پلان داره، رایی میشه که مو کار کنه.
اینجا یک مشکل به وجود میاد که مردم تو فکر میکنه خیلی چرا ما در مقابل طالب جنگ کنیم وقتی که اینا هم بعد از اونا هم بیای برو دیگه هر چی که شد از این مملکت مگروزیم. یگانه رئیس که خودت در دریا پرتو که زنده بانی. اینال خودت میایی که هموطنای عزیز امروز گریان کردم به خاطر که دیدم هموطنکای ما در جرمنی یک چند صد هزار نفر هستند و اونا را میگن میکشن. ای از اثر خوابوردگی میدیا صورت گرفته. ما خودت 2 سال پیش، 3 سال پیش، 5 سال پیش، 20 سال پیش باید در اینجا از اینی چیزی که امروز شده جلوگیری میکردیم. چی رقم؟ مردم هوشیار میکردیم. ما در خط پیشروی باید میبودیم، نبودیم. ما یک آدمای احساساتی بودیم که کت گروپای مردم احساساتی میدویدیم. امروز یا فرخنده را قهرمان میگن، فرخنده قهرمانه. سبا یا فرخنده را میگن که یک انسان پست کثیف بود، ما میگیم بود. ما ارزش رهبری برای خود ندادیم که مردم اگه دوزت خیره، مگه تو میایی مردم میگی که نه اینی راست اینی چاست. این مردم قار میشه. آقا ایار تو گرفتی این کار میکنی بد است. سوا میبینه کنه مگپایی که آقا ایار زده بود کلش درسته. چی میشه؟ یک اعتماد به وجود میاد. حتی مخالفینت حال آهسته آهسته چپ میشن و آهسته آهسته میبینی که در کنارت استاد میشن. اینا دیگه اعتماد میکنن که اینی نفر ولا درست گفته بود. در عوضش اگر برعکس کردی، سالها پشت سالها غلط کردی، یا دیگه برای گپای ارزش نمیتن. شاید بیان برنامه ما گوش کنن از بیکاری، مگر ارزش نمیتن به گپای من حیث یک رهبر. خانم سجا شما گفتین 23 سال در میدیا بودین. اینمی 23 سال کفایت میکرد که خودت امروز رهبر ما میبودی و ما با افتخار در پشت استاد میشدم. ما 1-2 سال است که میخوایم توجهیت جلب کنم. توجهیت به خود نه که اشتباه نکنید و برنامه تا تو گفتی. توجهیت به اینی مشکل فکریه که داری. ما یک دفعه گفتم که خانم سجا شما و یک تعداد دیگه برنامه هایی که دارین اتن ملی جور کردین. یک تعداد هموطنای ما باز خار میشن که اتن ملی را توین کردی. نه، در اتن ملی از نقطه الف شروع میکنی، حلقه میزنی پس در نقطه الف، حلقه میزنی پس، یعنی که پیشرفت هیچ به وجود نمیآید. شما مردم در اتن ملی انداختین، میرن میبینن که اونموج پس رسیدن. اینمی حالا که شما میگین بله خب ما مردم گفتم رای بتین و خب گفتم من نکردن دیگه. این ما هم دیگه حالا آمدیم اشرف غنی رو میگم که اشرف غنی خواهنه. حاله که آمدی میگی بازم خانه تاباد، اما مملکت یک قدم دگام در جهنم درو شد. خود 2 سال پیش باید استاد میشی یا تا اون وقتا که می آمدی که مغز متفکر ای درس خوانده تحصیل کرده. هموطنای عزیز به این رای بتین به دیگرها رای نتین. و ای از نقطه نظر ژورنالیسم، یعنی ما شما خو ای را پروفشنالی نمیفهمیم. اما خانم سجا شما وقتی که مردم میگین که اینی اسناد است، نظر به اینی اسناد اتو معلوم میشه که اگه اینی نفر بیای وطن ما اتو میشه، اگه این نفر بیای اتو ای را حق دارین. اما یک برد است، یک سرد. اگه ای را تیر شدین شما دیگه یک کار بسیار غلط را مرتکب میشین. شما او را تیر شدین. اینی را گفته نمیتونی که به ای رای بته به ای رای نته. اینی را گفته نمیتونی. اینی معلومات دادن میتونی. اونا را متوجهشان معطوف میسازی به اینمی معلومات. تصمیم وا میگیره. تصمیم خودت من حیث یک ژورنالیست نمیتونی برشان بگیری. اگر خودت تو تصمیم برشان گرفتی خودت دیگه یک ژورنالیست نیستی. خودت بخشی از اوناستی. خودت امروز بخش از قل اشرف غنی هستی. ایناله اگر اشرف غنی کارهای خوب میکرد می آمدی که یادتان است که ما گفته بودم، ولی حال میگی که حال با ما چی غرض؟ خب من خود نگفته بودم. خانم سجا شما در برنامه تان گفتین که همی برنامه پیشترتان که سر ما گفت زدین
waste of time بود، ضایع وقت شما بود. اگر یک چیز ضایع وقت تانست نکنین، برای ما 1 ثانیه ضایع وقت نیست. از روز که آمدیم تا امروز 1 ثانیه خود ضایع نکردیم. یگان دفعه مردم آمد شاید فکر کنه، اما ما یک هدف دارم. ما هوشیارانه از اونجا شروع کردیم و پیش میرم و آخر ما معلوم است. اونمو ما را چو سیل خاک بسر کردن است و بس، تا آن که دست به دریا نمی رسد. ما در یک سیل آمدیم تا دریا میریم و 100% است. از همین خاطر من دوباره آمدم که مسئله را که شما تشریح کنم. من هیچ وقت تو نمی کنم که یک جایی را یک آتش پرتم باز برم، به خاطر که پشت سرم نمی خواهیم که یک آتش باشه و او دامنگیر خودم یا دوستایم شود. بنابراین ما اگر در اوجا یک آتش انداختیم او را پاک میکنم یا تشریح میکنم که چرا. خانم سجه، شما با منواله که در افغانستان مروجه، که یک نفر گپ میزنی سر یک چیز بازو میایه، او مسئله را که میبینه که دایی خما باخته او را بیخی اوسو میمانه، بیخی سر یک چیز دیگه میره. به طور مثال امیره ما با آقای کوثر گفتم، تو آقای کوثر ما و شما سر مینا گپ میزدیم، آمدم برات ثبوت کردم که مینا سیاست. حال عوضی که بگویی بله والا این اشتباه کردم مینا سیاست، حال آمدی که خیلی چرا توتا سبز است. خانم سجه سر از توتا مگه گپ میزنیم؟ گپ میزنیم، اما اول گپ مینا. خانم سجه، شما اتر معلوم میشه که نفهمیدین که من چی گفته بودم، یا ایست که نخواستین که بفهمین و بخصوص نخواستین که بیننده هایتان بفهمه. شما آمدین در برنامه تان گفتین که شفیع عیار مرا طالب گفته. نگفتیم شما را طالب، برین گشته ببینین. اگه گفتیم امور بانین. شما گفتین CNN یک منبع خبری خوبه یا اخبار خوبه یا موثق تولید میکنن و مستند گپ میزنن. از این بعد بانین امو قسمت های دیگر که میگین. شما آمدین یک دو کلپ ماندین اما اغوا کنانه ماندین. کل گپ در سر چی بود خانم سجه؟ شما آمدین در برنامه پیشترتان که فکر میکنم 10-19 بود، راجع به تلویزیون 1 و تلویزیون طلوع گفتین که شما کردیبیلیتیتان از دست دادین به خاطر که شما گفتین که در اولیه در کندوز بر تمام دخترات تجاوز شده بود. ما آمدم گفتم خانم سجه، شما یارم میگین که سند بان، حالا خودت هم سند بان. خودت میگی که تلویزیون طلوع 1 گفت که سر کل دخترات تجاوز شده، نگفتن. باز ما همون کلپ هم ماندم که گفته بود که بر تعداد از دخترهایی که در لیلیه مانده بودن به اساس اخبار یا منابع استخباراتی تجاوز صورت گرفته. یعنی اولی که 100% نیست، دوم دیگه که نشان میده که دخترها در اینجا رخصت شده بودن، یک تعداد پرکندهش مانده بود. یعنی گپ شما غلط بود که گفته بودین بر تمام دخترها و او را به خاطر که شما گفتین که از CNN یاد بگیرین. خود شما در یک تلویزیون هستین مثل از وا عالمی را بیا سند بمان. خودت امی سنده که ما برات ماندم که او نگفته بود که بر تمام دخترها و اوجا بسیار غلط ثبوت میشدی، اویش نماندی، تنها سه دیگه شماندی. گفتی که اون معلم که گفته بود یا سرمعلمشان که لیلیه رخصت بود دوره نماندی نمیمانم. امور هم غلط کردی. ما تو نگفته بودم که کس دیگه نگفته. ما گپت قبول کردم. گفتم یک آقای دیگه آمده گفتن نه دیگه شاگردای ما نبود. یعنی که یه خبر به 2 رقم پخش شده بود. خودت آمدی گپ مرا ماندی که او دیگر نماندی. منظور من این نبود که او نیست. منظور میست که یعنی مستند باید گپ میزدی، دمو برنامه باید میماندی. در این هفته او کلپ ماندی او را باید دو میماندی. من نگفتم. اگر من میگفتم که اینمی گپت غلط هسته برو پیدا کو، بازی را میماندی. ما تا نگفته بودم. گفتم خانم سجه شما ای را از طلوع 1 شنیدین میگن غلط، او دیگر یک سر معلم در یک تلویزیون گفته او را میگن صحیح. یعنی خبر به 2 رقم بود.
خب خودت میگفتی اینی یک رقمش، این دیگر رقم به نظر من نترس یا شاید اینه نتا باشه، میماندی که بیننده قضاوت میکرد. و در عوض شما میایین بینی رقم خود میخواین توجیه کنین، خود براعت بتین. ببینین در مورد طالبا مگر تمام امی افکار ما به طرف امی دخترها بود. من یک دختر جوان دارم، اگر همه تو بدون موجب سر دختر ما تومت شوه و در مبین یک رسانه در مورد دختر ما همچون گپ زده شوه یا دخترای همون مکتب یک چند تعدادش گپ زده شوه، واقعا من بسیار ناراحت میشم، فامیلم ناراحت میشه، دوستایم ناراحت میشه که چرا می تلویزیون همه غیر مسئولانه گپ زد. میگن من یک دختردار هستم، اگر در یک تلویزیون بگن که خدا نکده، خدا هیچ وقتی کار نکنه، و حق دخترم هم یک کار شده، ای برای ما بسیار سخت می باشه، برای کل سخت است. شکر که ما در یک مملکت هستیم کمی کار به احتمال اغلب نمیتونه صورت بگیره، اما در اون مملکت صورت میگیره. این حال خودت میگه امیر نگو تلویزیون، نگو که دختر از این بدنام میشه، فامیل بدنام میشه، از شوی کردن هم این دختر میمانه، نکو. حالا یک تجاوز شد، تجاوز دیگه تو نکو. از یک نگاهی گپ درست است. تلویزیون طلوع یا یک میامد میگفت که به طور مثال خدا نکرده زینب ولد چطورکایی از اینی صنف که دیگه زندگی میکنه اینی کار سرش صورت گرفته، در این صورت واقعا همون دختر میتونست خودکشی کنه. این گپ خودت درست می بود، اما تلویزیون طلوع آمد گفت به اساس معلومات های استخباراتی که ما داریم بر بعض دخترایی که در اینجا مانده بود تجاوز صورت گرفته. ایره خب باید مردم بفهمه که طالب چی میکنه، یه خب به خیر و صلاح جامعه ماسته، یه خب او گپ نیسته خانم سجه. یعنی خودت مرا میگه که تویست میکنی گپ ما گپ تایش تویست نکردیم. خانم سجه خودت اموی سه گپ تا که تویست کردیم، بمان بگو اینی مانای گپ ما بود، خودت ایره تویست کردی. و ما خودت طالبام نگفتیم و نگفتیم که طالب دو نمیزنی، میزنی. اما اونم ما پیشتر گفتم که طالب دو زدن هیچ مانا نداره. و باز خانم سجه گپ دیگه زدی، والا واقعا اگر راستی گپ مرا نفهمیدی، ما خودت باید در کتگوری پایین تر کدت گپ بزنم. ما برای شما گفتم که طالبا را شما آدم خور میگین و شما اینی رقمی سعی کنین که همی گپتان چی است. در مورد ازی که شما سوال کردین که خانم سجیه چرا طالبا را آدم خور میگی، طالب خود تا حالا آدم نخورده، این گپ بسیار برای ما جالب بود، به خاطر ازی که وقت ما آدم خور میگم امی طالبای جنایتکار ما یعنی اینا شباهت حیوانات درنده را دارن. میبخشیم به ایمانو که اگر شما برین در یوتیوب، من نمیتونم اون کلیپ ها رو برای شما بیننده عزیز بارم به خاطر ازی که بسیار دلخراش است، بسیار اذیت کننده است که چطور مثلا حیوانات درنده را چطور فیلم برداری هم کردن. فیلم برداری تا نیست که ساختگی باشه یا فوتوشاپ باشه یا این باشه یا آن باشه. اما یک دختر که در افریقا، رضا جان خبر شدید که یک دختر که در افریقا در یک پارک رفته بود که باز میخواست که عکس یک شیر بگیره. رضا جان خبر شدید که یک دختر که در افریقا در یک پارک رفته بود که باز میخواست که عکس یک شیر بگیره. بگین مرا شفیه یار میگه که طالبا را آدم خور میگی. خانم سجیه چرا طالبا را آدم خور میگی؟ من نگفتیم که تو چرا طالبا را آدم خور میگی. یار هر چیز گفتی صحیح است. پس از کثیف آدم خور میگی؟ خیر، ما فهمیدم که چرا میگی، اما یی بسیار اغواگرانه است که تو میگی. من تو نگفتم، من تو گفتم خانم سجه شما تلویزیون طلوع و یک میگین که تو مستند نیستی، کردیبیلیتی تا باختی به خاطر که طالبا را میگی که یا تجاوز جنسی کردن در حالی که نکردن. گفتم اینال اگه سر از یا قار هستی که تو کردیبیلیتی تا باختی به خاطر که مستند نمیگی، حالا خیبه خودت هم مستند بگو. و میگه طالبات تجاوزگر هستن، تجاوزگر جنسی هستن، خودت میگی بیار سند بده. خودت میگی طالبا آدم خور هستن، این خو گپ کلانتر از او کده هسته. خودت وارا میگی تجاوزگر نگو، اگه میگی بیا سند بده.
ما میگم خود تو خزو کده زیادتر میگی، آدم خور میگیشان، بیا سند بده. باز خود دوجه جالب است که میگی رضا جان امو یک دختره که یک شیر خورده بود یا بچه که در جنگل، رضا جان امو چقدر خطرناک بود، اینا را معزی خاطر آدم خور میگم. خیره بگو، اما اگه میگی مستند گپ بزنیم، خیلی مستند گپ ده دیگه، شامل قانون مطبوعات که میسازی خودم شاملش بساز. دیوز برای خود میگی ولی ما تلویزیون شخصی استیم، از جمله برای میگی اون خودت هم یک دکانش کرا گرفتی، هر چی که میگی. خانم سجیه از روز اول که ما آمدیم تا امروز 4 سال است، هر گپی که زدیم مستند و مستدل. بیار از هر 100 گپم یکیشه بکش، یعنی 1% که من غیر مستند گپ زده باشم. از هر 100 گپت 99 میکشم که مستند و مستدل نیستی. اینمی 10 برنامه آخرته بریم بگو من میکشمشه در برنامه خود مگر بانش. ما برای 2 ساعت برنامه جور میکنم، گپ های بدون سند خانم سجیه. این حال خانم سجیه خودت تلویزیون طلوع و یک بد میگی، اما باز تلویزیون آریانایی که در افغانستان اونا رو میگی. من تنها اموار گوش میکنم. تلویزیون طلوع و یک و تلویزیون آریانایی که از افغانستان یا کلش تلویزیون های شخصی است. من خودم اکثرا از تلویزیون یک و تلویزیون طلوع را میگیرم و این از خاطر نیست که من امیر خوش دارم. من از تلویزیون آریانا مگه بیا یک چیز بفتم مسائل میکنم، اما تلویزیون آریانا اصلا در فیسبوک بسیار کم مفته، همیشه از تلویزیون یک و تلویزیون طلوع است. و یا خانم سجیه از خط اول دریاهای خون در وطن ما برنامه جور میکنن یا خبر برای ما شریک میسازن. و یار طالبا اختار داده و خودت میایی معین گپ طالبا را میزنی که کردیبلیتی تانه شما باختین. اینال خودت آیا همی کردیبلیتی را داری که اونا را بگویی ندارین؟ مثل از که شما میرین در پیش قاضی در یک چیز گیر آمدین، قاضی میای در بغل گوشت میگه که $1000 اگه سجیه میتی من معافت میکنم. میگه خب خیر کارم بنده، 1000 میتی. میری در چوکی شدی، خب ساختگی میگه بگو چی کردی ماینه تو وی تو هیچ کردیبلیتی نداری، تو سجیه چرا این کار کردی؟ تو ایره در کله خودت چی میگرده؟ در کله خودت میگرده که تو چی کردیبلیتی داری قاضی؟ خمیال تو یک آدم رشوت خور هستی. میگی نه؟ خب مردم خودت هم میگه که سجیه جان اگه از وام میخوایی کردیبلیتی داشته باشه، کردیبلیتی خودت چیست؟ اگه خودت 23 سال بی سند تنها 10 زدی 10 تن ملی، خب واره دیگه انتقاد نکو. باز این حاله که ما میاییم برات میگیم که سجیه جان ایره غلط کردی، ایره به اشرف غنی رای جمع کردی غلط بود، باز میگی به محال چی غرض؟ خب اشرف غنی غلط بود، مردم خو از خاطر من رای نداد، من گفتم بتین. ای هم یک قصه را یادم میاره. خانم سجیه ما در صنف 11-12 مکتب بودیم، یک کفتان داشتیم، یک آدم عاجز کفتان ما بوده، دمو خوش بود، معلمام چون زیاد درس نمیخوان یک نمره 2 نمره کمک میکرد که مقصد ای کامیاب شه و یام دمی خوش بود، کفتان ما بود. از یک صنف دیگه یک بچه دیگه آمد در صنف ما، بعد از 2-3 ماه که در صنف 12 بودیم، یک دفعه شق کردم این کفتانی را گرفت چور انداخت. هر روز که معلم میامد دیدی سی از باغ میگرفت پیش معلم میبرد. باز یک کار دیگه آیسته آیسته و بچه دیگه با آبرو بود تیر شد از این کفتانی. این بچه کفتان ما شد. باز از خاطر که بچه های صنف خوش باشه، این صنف ما بسیار شوق بود. تصادفاً کل ما فکر میکنیم که صنف ما زیاد شوق بود، ولی ما فکر میکنم که صنف ما عملاً بسیار شوق بود. باز در مکتب اولیه بودیم، در نیم دالیزا سر معلمیت بود. در صنف یک تعداد بچه ها بود که موسیقی میکنن، ما بسته یک تیم موسیقی داشتیم. حتی دمی برنامه چیز ذهنی، سوالای ذهنی هم که بود اشراک کرده بودن به حیث یک بند موسیقی. خو یاد هستن از روی چوکی یکیش طبله ده، یکیش شیو، یکیش خواندن، یکی هم میخیز رقص میکرد. باز این بچه که خود کفتان جور کرده بود، این میرفت دمیدان دروازه را کمک واز میکرد، دروازه طرف چپ واز میشد. این سرمعلمیت 100 متر نه 60 متر طرف راست بود. بازی آهسته می کله خودم میکشید،
از امی بغلک سیل میکرد، سند بچه ها رقص و موسیقی میکرد، ای سیل میکرد. سرمعلم مکتب خبر میشد از غالمغالک، این مبرامد که بیا یک صنف ما، ای بچه دیست صدا میکرد او سرمعلم کل چپ میشد. سرمعلم ایران میموند که از کدام صنف است. خیامت بود یک هفته، 2 هفته، 3 هفته، ای سرمعلم فهمید که ما چی میکنیم. دیگر روز ای که اصلا از اداره که میبره دروازه را تو واز نمیکنه که ببینه، یک کمه که واز میکنه بدن خود دمی دیوال میچسبانه، ات میایه و ای صنفی ما اترکایی یک سیل میکنه و باز درو میشه و یک سیل میکنه. دیگه ای سرمعلم مال دایی فکر نیست که کل بچه ها را جزا بته، ای میخواه که اینمی نفر را جزا بته، میره گیر کنه سرازی بسیار دلش، اما تا قصدی است جغو زده. خویی اما تا آمده دمی بغله که صنف استاد شده، دستشان بر سلی و اینما تو سیل میکنه که دروازه واز میشه که کی است. امی بچه که میخواست که چی شوه، امی کفتان سن باشه و ما خوش باشیم که امی کفتان باشه، اما ترکایی امی کلگک خدا کم پیش کرد که سعی کن. سرمعلم همیشه استاد بود، برز دمی روی ازی کت یک سلی زد چرز، یک دست سنف یک صدای چرز کل ما شنیدیم، صدا چپ شد کل ما دیدیم. ای بچه نام خدا تنومند بود خیزد بیرو که هر کس باشه چپش کنه. ای که خدا پیش کرد دید که سرمعلم آلوجا چیز نمیتونست، باز یک دفعه پس دستن درو شد در حال مقالک چی میگه، حال مرا چرا میزنن، من خواست کفتان شما نیستم، حال خودت هم اونمو کار شده، کل وقت بر اشرف غنی رای جمع میکدی، حال آمدی که حال مرا چرا میگین. خانم سجیه خودت 1 سال گفته آقای دوستم گلون پاره کدی که اشرف غنی شوه، و 100 کلپت میکشم، یک دفعه نگفتی، غیر مستقیم 100 دفعه برش چی کردی، کمپین کردی. خانم سجه باور کنین هیچ چیز به اندازه آنستی، صداقتمندی ارزش نداره. یک دفعه پشت سرت سایکو درا داری، هفته دیگه که آمدی باز میتنی که شفی عیار که خواهن که بود خواهن، این مرا دو میزنن، این مرا اتو میکنن، مرا طالب میگن. نشان بده که کجا گفتیم طالب، ما گفتیم اونو نفرای طالب اونو گپاره میزنه، این خودت این گپاره میزنی، 1، این 2، این 3، این 4. این بودن عوضی نیست که یک تا دوستای ما فکر میکنن. ما مجبور استیم اینی گند و کثافت از پیش روی خود پس کنیم تا راه را برای آزادی مملکت خود قیر بکنیم یا حداقل سنگچل پاش بتیم دهش. خانم سجه یکی از کسایی که بر شما زنگ زد، 3-4 نفر زنگ زد آخر برنامه، یکی از اونا اینی آقاست. بیننده عزیز بری خط هستیم، خواهش میکنم بفرمایید. بله سلام خواهر سجه جان. سلام. خوب هستین؟ سلام میشنوید؟ بله برادر عزیز چطور نمیشنم، بفرمایید. خوب هستین؟ من سن من 70 سال است، دختر موریستی مثلا بسیار دوست دارم، بچه مینمی پروگرام های میبینم و میشه کمک میکنی که در افغانا کمک میکنی. زنده باشین. مثلا بسیار دوست داریم، مثلا که 1 ساعت وقت تضایی کردی با خود چی کار کنم مالسه که بیننده عزیز گل، من بسیار به شما احترام دارم، شما قدر محبت در حق ما کردین. آیا برای یک همکار، برای یک کسی که ما در عین تلویزیون هستیم لایق داره که مرا بیای بگه طالب هستم؟ بچه‌م سجیه جان آفرین، تو خوب آدم هستی راستی. ما که آقا گپ زد باور کنین دور از دیگرها باشه و ای آقا را مذاق میکنم. ما فکر کردم که امی صدای ضعیف و بیچاره برایدن رسامی میکنه، دکتر برایدن. دکتر برایدن کسایی که نمیفهمه یک دکتر انگلیسی بود که جزو لشکر انگلیس در جنگ سوم افغان انگلیس بود که لشکر کاملا تارمار شد، اما امی دکتر بسیار زخمی در سر یک اسب عرق زده خود تا پشاور رساند، از اوجه گریخت. بهش انگلیس ها یگانه نفر بود که زنده برآمد، دیگرایش کلش کشته شد. ما فکر کردم که امو دکتر برایدن زده و زخمی و ضعیف است که دمی سر اسب متوجه این سجد. اما بازمی آقا سعی کنین که چقدر گپ جالب تر زد. ببین بعضی برنامه سازا هستن که عادت پاچگیری دارن، یعنی پاچه مردم میگن
اینا چرمی هر کل غلط دارن، امی هیچ چیز نمیمانن دیگه، هیچ کار ندارن، پاچگیر هستن. بچه امی باز نفرا که منظورش ما هستم یا پاچگیر هستن و والا امی گپ ازی درست هم از سجا جان. یعنی ما باید امی را اعتراف کنم که ما پاچگیر هستم، واقعا هستم. ایرم ما باید اعتراف کنم که کاکا جان اگر چی ده 70 سالگی کستون میشه خداوند آورده که شما ضعیف شدین، اما اینی گپتان درست است. ما فکر کنین که یک سگ هستم در یک خانه و 10 نفر دزد درو میشه و ما خیز میزنم سر یکیش پاچهش میگیرم سر دیگهش و سر دیگهش، اما کلش دزد است. ما سگ پاچگیر نگهبان از این خانه خود هستم. خانم سجه، ما یک وصیت میکنم هموطنای عزیزم، ما که مردم 10 سال بعد، 20 سال بعد، 50 سال بعد، اگر شما در افغانستان متوجه شدین که یک نفر خود در خط اول هوشیارانه قربانی کرد بر آزادی مملکت و یک تاثیر مثبت کرد، شما به نام ما در کابل یا در افغانستان یک سرک نکنین، شما یک مکتب نکنین، شما یک میدان هوایی را نکنین، در یک چهارراهی مجسمه یک سگ جور کنین، در گردنش یک ساین نشته کنین، اویزان شفیع عیار، سگ پاچگیر آزادی افغانستان. بسیار نفرای خائنده ایجا است که وطن ما را فروختن، بسیار نفرای خائن استمیاله که باید پاچهشان گرفته شه و ما میگیرم هر پاچه را که بتانم تا مردن میگیرم. ما سگ پاچگیر آزادی مملکت خود می باشم و شما یک روز که ما از خاک باشم و این مجسمه را جور کنین و نامش بانین شفیع عیار، ما دیگه در زیر خاکتون نیست که نفهمم. خانم سجه شما دیدین مگه هست که دستای خودم میکنه در زیر خاک، ما دستای خود اینمت میکنم. اگه خاک اجازه بده که تو تیر کنم دست خود، سر شانه خود میمانم میگم آفرین، آفرین شفیع عیار که بر آزادی مملکتت حتی سگ پاچگیر آزادی مملکتت شدی و این چی یک افتخار خود بود. عشق پاکی میهن همچو خون برگهایم، خارزار خاکی من گلشنی تمنایم، گلشنی تمنایم. عشق پاکی